سلام، امروز قراره درباره یه موضوع خیلی جذاب و کاربردی صحبت کنیم. تأثیر سرکه بر کنترل قند خون. شاید باور نکنید ولی این ماده ساده که توی آشپزخونه ها پیدا میشه میتونه یه ابزار قدرتمند برای مدیریت قند خون باشه. اول از همه بیایید ببینیم چرا قند خون برای سلامتیمون مهمه. وقتی غذا میخوریم، مخصوصاً غذاهای کربوهیدراتی مثل نون، برنج یا شیرینی، قند وارد خونمون میشه. هورمون انسولین مثل یک کلید عمل میکنه که به سلولهای بدنمون میگه ای قند رو جذب کنید. اما توی بعضی افراد مثل کسانی که دیابت نوع 2 یا مقاومت به انسولین دارن، این کلید درست کار نمیکنه. نتیجه قند خون بالا میره و مشکلات زیادی به وجود میاد. خب حالا سرکه کجای این داستان قرار میگیره؟ ماده اصلی سرکه یعنی اسید استیک مثل یه قهرمان وارد عمل میشه و به بدن کمک میکنه که بهتر از انسولین استفاده کنه. بیایید چند تا از این ترفندهای جادویی سرکه رو با هم بررسی کنیم. 1. فعال کردن یه مسیر جادویی توی سلول ها. سرکه میتونه یه مسیر زیستی به اسم AMPK رو توی سلول ها فعال کنه. این مسیر مثل یه سویچ برای متابولیسم بدن عمل میکنه. وقتی روشن میشه یه پروتئین به اسم GLUT4 به سطح سلول ها میاد و بهشون میگه هی قند رو جذب کنید. یعنی حتی اگه انسولین کمی توی خون باشه سلول ها بهتر کار میکنن و قند خون پایین میاد. 2. مبارزه با التهاب. شاید شنیده باشید که التهاب توی بدن میتونه باعث مقاومت به انسولین بشه. سرکه سیب پر از ترکیبات آنتی اکسیدان مثل پلیفنول هاست که مثل یه تیم آتش نشانی التهاب رو خاموش میکنن. با کاهش التهاب سلول ها بهتر به انسولین گوش میدن. 3. چربی سوزی و کمک به کبد و عضلات. سرکه میتونه چربی های اضافی توی کبد و عضلات رو کم کنه. این چربی ها یکی از دلایل اصلی مقاومت به انسولین هستن. وقتی چربی ها آب میشن، انسولین دوباره میتونه کارش رو بهتر انجام بده. 4. تنظیم ژن‌های بدن. جالبه بدونید که سرکه حتی میتونه روی ژن‌های بدن اثر بذاره. مطالعات نشون دادن که اسید استیک میتونه ژن‌های مربوط به متابولیسم قند و انسولین رو تنظیم کنه و به بدن کمک کنه بهتر با قند خون کنار بیاد. حالا بیاید یه نگاه به شواهد علمی بندازیم. تحقیقات نشون دادن که مصرف فقط 1 تا 2 قاشق غذاخوری سرکه، مثلا سرکه سیب، قبل یا همراه غذا میتونه قند خون و پاسخ انسولین رو بعد از غذا بهتر کنه. مثلا توی یه مطالعه که سال 2004 توی مجله دیابتس کر منتشر شد، معلوم شد که سرکه حساسیت به انسولین رو تا 34% توی افراد با مقاومت به انسولین بهتر کرد. یا توی یه تحقیق دیگه مصرف سرکه سیب به مدت 8 تا 12 هفته باعث شد شاخص HbA1c که نشون دهنده کنترل طولانی مدت قند خونه توی دیابتی ها کاهش پیدا کنه. خب حالا برسیم به اینکه چطور از سرکه استفاده کنیم. برای بهترین نتیجه کافیه 1 تا 2 قاشق غذاخوری سرکه رو توی یه لیوان آب رقیق کنید و قبل یا همراه غذا بنوشید. سرکه سیب چون طعمش ملایم‌تر و پر از پلیفنوله خیلی محبوبه، ولی سرکه انگور یا برنج هم میتونن همین کار رو بکنن. ولی یه لحظه صبر کنید، سرکه معجزه نیست و باید درست ازش استفاده کنیم. مصرف زیادش ممکنه باعث سوزش معده یا مشکلات گوارشی بشه. اگه داروهای کاهش دهنده قند خون مثل متفورمین یا انسولین استفاده می‌کنید، حتما با پزشکتون مشورت کنید تا قند خونتون بیش از حد پایین نیاد. و یادتون باشه اثر سرکه از فردی به فرد دیگه فرق داره و رژیم غذایی و سبک زندگیتون هم خیلی مهمه. خب دوستان، حالا که این همه چیز درباره سرکه و قند خون یاد گرفتین، نظرتون چیه؟ تا حالا سرکه رو برای کنترل قند خون امتحان کردید؟ توی کامنت ها برامون بنویسید.
اگه این ویدیو براتون مفید بود لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندین. تا یه ماجرای علمی دیگه مراقب خودتون باشید.